یک لایه چسب به همراه یک پوشش چسبای نواری رو تشکیل میدن. حالا این روکش میتونه الیاف نخی هم بهش اضافه بشه، اون لایه چسبمون هم قوی تر شه و در کل یه چسب قوی تر درست کنه، مثل چسبای برزنتی. اتصال موقت ولی محکم در هر شرایطی. تعریف مناسبی از این چسب: آب بند کردن موقت یه جا، مثلا اینجا شلنگ کولر. یه سیم موقت میخواستم بچسبونم چون خیلی تو دست و پا بود. چسب برزنتی اوکیه. به طور کل پیشنهاد میشه وقتی میرید طبیعت گردی یه دونه داشته باشید، توی ماشینتون یکی داشته باشید، توی کارگاه یکی داشته باشید و کلا چسب همه کاره خیلی خوبی هست. حالا مارکای دیگه هم توی بازار موجوده. من فقط مارک جانسون رو تا الان داشتم. از کیفیت مابقی برندها اطلاعی ندارم ولی قطعا در آینده تست میکنم. یه سری ویدیو هم از توی یوتیوب پیدا کردم، در ادامه میذارم. Uh-oh, look what we have here. Another leaky radium wrapped with duct tape around the hose. Put it on there nice and... Taking it or trying to take it home and have something happen, but duct tape works miracles, I guess. Projects that don't need as much strength. With an entire roll of duct tape situations, especially wilderness survival situations where you need cordage to build, having a tear in your shirt is just as bad as having a tear in your tent or a tear in your sleeping bag. Patch of duct tape over a tear, or if you really want to make sure that it's going to stay.